میمونه میمونه یا بوری دیگه برو به هم فرش چیزی دوریش کنم حالا باتی کنم روی خدا اینجا زیاده شنه هدا فیلم تایین او بنیه بخیسته یا حالا مقدس نه پاکش کنیم Kendi oraya getiriyor fasulyeyi yanıyor. ماجد بدی بوده و تازه نوبه نشیش نام نخواه نشیش زیاد چه میکنیم؟ وای فرمولا ترس بو هم زی ترسیتی بو هم میخوام بیام ایران بگه خب اون شاید 10 دقیقه کار داشته چند شد همه دایینش نمیدونش خدا ای طرف کن داشت ده همی ویرویس بزا وارش هم چی söylüyoruz? شله Koyacağız aslında burada da gradisa şirin şavası patri ta. آقا بیشتر کنم بخواه گون سفت بیا بهش گاز Soyu koyan değil böyle. کو Yanında da şey taktı. Yok koyacağım. مایه با یه رواز حاولش کن Evet. Derse bir yaz oraya derse bir şey. مایه دیگه اون تا بگیر Usta hemen ki derse emre ne diyeceksin? هو باید تا 10 دقیقه دستی شویدش که مدرسه Gel dersem ne istiyorsun? Dayı. Ay ma, kardeşim ne mi? طب خیلی تبرع شوید کن تمام بخواه Lütfen. Lütfen.
باوی و تو یه تنظیم نه یا بیارمش خمینی رسیم برو یه خورده اون کمینش اون کمه سمیدی کمینش یه خورده بیا تاتا استاد کرم الله تیربند یا؟ های رزان تو بیا تو با چند کن بیده روی هم میکن گاوداش کن که می دستان بریم کم تمینه ای وای ای وای شانسه سکینه سکینه بیا چانسه بیا چانسه با خم نگاد برید یه خورده من تو بس راهی تا بودی دیدم اینجا کنه Sí. یا الله یا الله اصغر سلام علیکم خوبی؟ حالت زایی؟ هشی خوبی؟ سلامتی قربونه من بحثه چی بیا مده چه خبر خوبی؟ فرض کی حالت زایی خوبی سلامتی؟ چه خبر خشم شایم حالت زایی؟ امام مشغول کاری بسه سلام بگو شما؟ این بیکن چه خبر خوبی؟ حالت زایی؟ سلامت ما هم جو بیا 15 تا بلیط دوری میکاش بکنیم چه خبر چی کنیم؟ شو ما دوبه به اومد ای یکی بایرام دومه آخه خب پیله خاصه حالا نیست که با خواب باز بیمه یه خورش هم نام پیله چی خواست جا بده پیله میخواه سطحی دیونه تا تو که اوزی که پیله میخواه او دامته میگه تا پیله چی خواهی من والا یا از مثلا چوچی دیسو من گو بیاسته از من هیچ راستی پیله مثلا بدارم شی بیا بیا بشین مول و فدای خورده کار داریم تو برو بشین تا دستان من چیگه البته راکمه خدا دستان نکنه بیا بریم برو بالا بیا بریم مولی شینی چوی چی بخواه بشین مول یا کانو استاد کاری کنی بیا آنم ببر آنم میتونی برو بالا برو دستان نکنه اصلا بواش قربانه برو برو بیا سعید بدم هیچ راستی کنی استاد خاصه نبود آره خوبه سلامتی عزیزی خوبی سلامتی آره خورده دنبسه پیر ناره همین خورده کرد و سیده آره آدم این اوضاع چی داره چی راست که طبیعت خرابه آدم شاه زیریو
بام چی بیارم؟ آها بدون زحمت اگر زحمت نشه هدا خوبه دسته با که بچش با مرسی ما تا که یه چیز شاب کنه داره مرسی خدا برکت یا علی بیا بفرما استاد یه اسقر جو علی تو دیناسیدون جو ادیو جو علی میشه من علی چقدر ها علی چقدر انتر مزمته اوزی چقدر با شخصیت با معرفت قربونه خوبی خطر عزیز خب اسقر اون رو من تا یه تخت تایزه تخت نمیدونم چی بود کم علی کارتن ایگه به خانه کار میده ولی میشه چش کار نکارش هم آرام هونم ایشا تو علی همه کاری که همه کار جانی که دیده به موتون نزا بکیدم تاچینا وای تاچینا یه چوی درست کنه ما باید تو رو که مهمون داریم یا باید بالا داریم همین هم تا به چینی شو خسته ای دارن من بی زحمت یه ذره ملاک میگردم دو ساعت شی برو آشا دنیا نشدیم شما و دیوار همسایه هستیم تا خیلی کنم دیوار خیلی ها دیوار خیلی ها اول جن ایمان داریم همینطوری مثلا بیاییم بقید دیوار همسایه کنیم مثل نمی بقید خواهدی بگیرم کجا خواهدی بگیرم اسی اومن برند را فکریم کجا دیوار همسایه کنیم آوازی رسمی بیاییم هنو اولی یه نفیدن فقط یه سه بشه تا اومده فرد دیگه دیوار یکی باز از یک کمی دیگه هم این شدیم دین بردیم تا مثلا هر روز داریم دیگه دیگه نخواهد شما غیره نه نه باشه دیگه آره بیدای 50 سال باشه نه بیا نه اصلا کوچ چرا جرونه بدون یو نیست چرا جرونه چرا خو اتونه مثال چی از چی اصلا برای عقب چی ما نمیدونم که من این چند نفر ایرو شما باید این همکاری که یه نفری داشته مون بالا هم چیزایی بیاد خیلی حافظ شارم پیشنهاد آقا و جلسه چرا الان خیلی دوست دارم فایده من دو هر چه مثلا توجه چهارشت تا دو من میگم یعنی یکی زای داری یعنی یه چیزی بخواه خیلی سوزت از کنه یه تایسر بسونه دوازی نیست تاچینا ها تاچینا اصلا فردا دا بیشتری چای بیا تو علاقت مثلا
بیا بیا تا 200 تا بدی تمرینی هم توینی او باشه تاش بیای داره آقا بین چوی نه تا چوی بخریم آه زحمت بچه‌ش. زحمت کنم برم نگرانی داره بیا آرمین تا بیدره بریزی متابش این بهتره اینجا بهتر است بیا بهتر سوی میاد بیو کشکی بیو او هی او سر بیو تا نبو بیو از خیلی یوتی نبیو تا بیت رو بسیار آسان یوتی نبیو یه چه بخواه از خیلی تا نیمه دست بریزم بریزم برا پسا آقا نسوسی ایوی کار ایکلات هم درا ایده که سایه خوش بیا سابیو خبر جو یه میگه قصه یایره کو قصه همه قصه با علی دوش نمیری همیری تو آقای خود باید بس چیدیم با مقام شیمتی را کارتونی تا تایزی قسم خود با قرآن دا کار دیم بس این کاری که نیست یه مقداری پیل نمیخواست شکم رای گاسی شاهین پیل یا کار کردیم بد جنسی چی بردیم؟ سوی خی؟ چنان سوی دیمت عزیز دلمون سبا کو؟ چند ساعته؟ یا چند ساعته؟ یا همون استانبولی رو بردا سر باش کرد استانبولی Ja, بیدارم من ست سوبه داره علی هست ست سوبه هست من شما بیا ایدو
Ostawamy. To narasta miał. نه یه خونه همون یه خونه دید اینا چیزی ما ده استفاده ها لا درای دستری Acabou, tirar esse gramado, passou e jogar no bote. Ele tá dentro aqui. Agora que eu fiz no canal de vídeo, aqui o bicho foi. Evvel de az سوپایی به میاد دفتر یا بدی دا کنه سوپایی با نه اینا اصلا سوپا دیارم بالا اگر خونه بالا خونه ببینیم بالا شما صافه کنیم یه پیله بالا یفته اگر خونه بالا سیوا هم با بالا با قشنگه فاینا راست اینطوری که معلومه یه سه تا دبلی که پیار کن ولی سه تا دبلی بیشتر کاری بده باید پیل میخواد چرا میخواد که مثلا پیل بی پیا بلوچه بیاره باب رنسا رو کار کنه باب رنسا کار با اینا با خواه توی اینا یه بزنیم کن میگه شده شما راستی بویا آشاش آرمی
گاهی در بدون نوریم در رو افراد حالا برات خبره کی هست راست این دوری خیلی عادت من دست سره راست از دوری خیلی میشه دست سره که مو یه خرابی راست میکنه سیگاری دام دیوانسی زور درست کنیم دوری خیلی میشه ما زود دوزیم خیلی میشه ما تعریف کنیم الان زور ایدانی خبره کن خبره کن مجید خود نازوی دوری خیلی بعض ما تعریف کنیم واش نسانه کن اصلا خدا خدا نسانه کن خدا نسانه کن خدا و رابی خدا برای تو نه کار تبدیل یارو که اصلا اومدی خیلی خوبه اون دیگه سبایی چونی میاد در دل زدن که مداد دل بود چه چه بوریش مال بوریش خاطر الکتریک نه جیبی که یو نه رنگ بیشو برام سیاه سفت و باز شما بعدا ما خونه نیه تکش خونه شما رفش کنه بالا سر کوری همون رو پشت بودی از رسید شما بیستن بزنی نه خاجت کنی نه خواهی نفر جادیش کرده نه تو پروگرام بکن او دست کرده اوه یادی نه ایدو نه زی جپوره بود دیره کاشی بود نه دیره کاشی بود کاشی پول باتون چی تره کاشی کنه ساشی نه فقط ای باف سکنی مازی بودیم ده سم از بودی وقتی خود درست کن وقتی پیل نوریم نه ای تو کاشی نه یه 15 فقط سانتی او قرنه تو یمه ما یه فقط قرنه زی بود دست نده بابا دست نده دست نده بیا قرد خب گو بوله اینا درک پورا بیا بیا ایو نه ایو تو سیر ما اون بالایی هرچی ترید سیمان سکوی توی جنگ کن و هر دستش همشیه دسته فقط ترگید نه من همون سیبا برم یه بچه زوی سر چکنی بایی بالا هم بیسته بعد بوده مثل کتی در جفتش دیدم را کنه شبیه بیا عزیزم همون پشت رونه بار برادی پشت ها باشه نه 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 من میگم ایگه تنهایی میگم هم شبیه تی رنگین چکر اداره مکو هیچ کار نکنه دست چه اون کاری من چه نمیزنه تو چه نبودی پوشه بیرون به من پاپیات یا زوم مکو حالا انگار مسابقه تناب چشی زوره می حتی خیلی بوریش میجرمش یواش زمین سری نه اونجا آمده یه چرا نمیخواد بیا خواهی کمپوته بس یخسه اینا چیش گفته دا بجه رش آبوی زمین داشت من میخوام نه خواهد یا خبیش دست ما دارم تیم مزالمه
پاپی پاپی نه کوکو کتی نه بگو این سعینه آخه این آلا آیا آرت کوگم داره نیا این دست میبونه ها نیا Genau, schau bitte die Gläser. نه از کاری Der نیست Nil یکی بخره شیر اون Şir شیر ne şunda? Nil, tayran şir bakana Nil. ها نه اشتباه نیدیشو اگه Şirden ne arası şuna? Öyle de Nil'e bakana. این آلا ای خدا همونه بخ نه بخ نه بخ نه خیلی نه بخ آفرین نش Şa. O neyse. شاب سکن Bura al ya. اوکی شاب منی من السوق اما همین خره ها اینجا بودم بچ شده کن بان نبه بعد آن شوشه تو آنها بیخوری که نه Ver. Ne şu?
خیلی چه بوسکو ای نشو سمیو دوی اون روزا هست ولی یخچه وای ماما جایو نگه شاب آه حواسینا نه آسته که خواب رمونی بهو نمبر سال یه رک تامونی یه رمونی خانم نه به اون که من موس نگه به اون نداشت کنم خبرم نه خبرم اونو نیترو اونو فینا رو تامونی یا بی خاص یه تلاش اندیش نخش و بینه خاص به تمام جا خود و خود کن این خیلی بده آرام بسه سنین هاری کن دو بیشتر این کار نم همه به تیه و نارونی بونه اتفاقا کار وقتی کار زوری بیا مورد آور زوری کارش شدن تای تو بیوری آدم نباید از زوری بی اشتباه مقصر هم نیست اشتباه ایشاد شده توی کارش با او شکارش شدن آقا چکار اما های داره با او تاسنده جمع؟ ها والا یخ شدیم با قرآن انگاهی بر بیزنیم رو هوا رو هوا رو هوا هوا بارونیه مصادف تا بوقت یا اسمعی تو بینن نیون رسو میگانیم بای خواهم نه من کدام میرم خواب تمام دیگه هوا سرد سکی را نفتم نمونی و نون اسماعیل بیاره سکی خطم بیو یو نون با خود بگو مامو تو من نرم با خونه ماشینه چون خب ما تو زینم نبی خب تو هم نبودن آشینا خب چرانده بری و بعد آقا خانواده هم خیلی در دوی بخری به اون بخری او بوزه خواب بدوشه کار نه انجام بید نه که تک بی خیال پا خون کار نارم که بخوام رنگ کاری چیزی انجام بدم بخوام اونه نارم جای لفت داد جو تو دومامون یه که تاتا ما هست جو مون قرون تعمیر شد تنشون تو قضاوت کن مو زینه منه با در دوی بون بخری خانواده خودت اصلا تو وقتی سه بار درد رو بخره تو اصلا تو درد بودی ولی میخری؟ خب کاخشان کاردار کاخشان الان به اخلاصی هم را داریم حالا دایی بینی صبح تا پسی می بیکانی آز که تا دوش آسیمی تشوبی تا دوش همی آسیمی تشوبی گم اشکال نهاره ولی الان چه خب مسول چردیم آشی چردیم آقا
سیتر تا بدوش داره میگه خواهی چی برده به دستش تا بدوشش کی نمیاد هر روی خنیه تر هر سایه خود بیاد سنش او بغضت سنش مال من رب داشت رب داره من قرار به آشتی کنم نه چه برم بوز بایمش تمام من نوچهشم شاه سوا بای من هم بگه آقای پنجشانسی شو اما بعد بروشتی میخوای هموسی دامو چه آواره مجاشتی می کویل اینجا کنه نه نچی نه مقول ادام و چوره میگن راست کار روی خو می راست کار روی خو تام لوکی آخر دیگه کار نون پیداش کار کنی تا واسه کار کنی نکته نیاریم تام بره هوای سالوکه داشته بود تمام رسید نیخ من خواهم زندگی دارم متعرض کار من میتونم بیواسم من بابا بادی برم اما گویی لیاسم خوبه اونی بوتا نه نیرمونه بهم ایران یه جای کاری کنم خواهد دیگه بزرگ را بل بگو خواهی چه؟ الان دفعه شوشتی ایویسی ری او بوده دیگه دست شهری بگیر آدم نبی کار خدا داشتی ما نقصم اصلا این خبرت نیست نه من نیتام دخالت تو گفتی تو خیلی بدیه میکردم بگو خب من گفتی برو باشه سود کن اول گفتم نه بگو خب بعد به خاطر ترم میکاری چون خب ما الان سر نکردیم آقا نه چه برای بم دفعه من ما حال دارم من شو بیکارم تو وظیفه مونی زنده موی هر تودی وظیفه داریم نه ای وظیفه تو چن؟ وظیفه نو چه زنده خیم یه خود کن یه بای من نبای من کاری کنی نه یه غذای راست نه این خیلی بادم بلا چاق کنم نه همیشه غذای درست کنه دفعشون از جای رو فلت شوی آرسید چمی؟ والا دنونو والا نون دا بات سکنم سیکتو اگر رو هم بخی خوب بود زر نکنی بس نکنی هم خودت زره بسیم سچینه من دوستم دارم من دوست ندارم برم از میگم برم مثلا وقتایی که بیکاری یا اینی برم بیکار نیبون مثلا سکو از قدیم که دیدی به دوستی وقتی دا زیاد برای بیای به تیه چیه مثل در این همه تنسا میگم من بکشیم تا مخور آدم چی گبور خیلی شو و من مثل میتونم با دوی من نخواهم چه تیگم با دوی تمام من هیچ وقت این حرف رو نمیزنم چون که خود میتونم با دوی من همینه تیگم من میگم وقتایی که بیکاری مثلا وقتایی که اینی برم بوده بده برای زاشونه برو برای درفشونه بشو برای زای راد کسی شو وقتایی که اینی خوشیتی نیست وقتایی که بیکار نیستم وقتی بیکار نیستم چه کنم نه بود دفعه خود بکنم برام بود دفعه نمیشم نه بود جا خود بکنم برام جای این خیلی تا تو دفعه نمیشه تا وقتی گم بیکار نیبون تمام مجبورم نمیاد ها همین دلستش سوسته بلا خود برای کاری میرون سوز زنیسیان گم و درشو بخره حالا زینه من به عوض بیاری شابای متن نیکوی زنیسم زنیسه کلتر کنست خطا میگوی زنیسم هرچی از زنیستونی چه زنده ای خشک نه چی بیا بر از زنده ای چی نمی الان که بیو بوده بدم اسماعیل یه بچه نیته بره بوده بدم خب من بچه هم برم بود بمه دست هچی بره کسی بخواه هچی بره کسی بی دیمای بوزه از نمو بچه نکاشو سچه خنا او سچه خب ساده های دست مکن یه ساعت از در پیشو کنه با خانگاهی چی که یه ساعت از در پیشو خواهی توی نمیشورو این اقلای بیان تیرو بته تا در پیشوری و سه سرکون هم بی خود شوری بدر بوده اون هم مزبور یا وظیفته هیچ وظیفه می نارم هیچ وظیفه می نارم یه زور را گیره ما دستم در نکنی نه این سر کجیمون نه آقا مثلا کار زن باقی نتونه سنه کارجلی که نمیدونم چون لو در شما یه بگی تا توجیش کنم دست هم در نکنی خیلی هم ممنون زحمتی کشید بدی گم و در خونه آدم به خبرتش و سهشو بزنی قضای آقا من دلم میخواد یه چیز دلم میخواد من نخواهم خود برو برش زمان خشتی گم حالی نیم
ایگون بیکار نیستم حالی نی تو مونه خط فرزانه کسی چه زینت بدوره قالی میرم ما ایتویت کنید کاری هم کنید الان نه اسمی زنی زیلیانه کچی محمد، اصلا مو دویت بشکست. هستونی بشکست. خنا مو دویت هستونی آه شونی ایسونی بیشی تابستون راموتش بیشی تابستون راموتش مکه آشغال. والا ایرانی هستم همون چیزی که تو بیزه بینه همه بری با قیافت قیافت چی چش ختم آینه سندی گو بشیدم همون چیزی که بیزه بینه خونه آدم بریزه همه کار بدبختی سمو گو بشید سیدیرو اصلا نشو داره نه نه آرام شو نه سعی کنم تیار نمیرم بودی قشنگ تربیت نکرد تیار تو تربیت نه چی کنم برای کار که من مزدورم سعی کنم علاوی 1% نیم درصد هم تربیت می‌کنم اش اینو من و اصحاب و رایدشون میگم چه بیسون که نمیام تو هاتی مثلا بده سچینه به دادم تا واسه چی بس تعارف خریدی همین دوشیمون با بیا می قبا تو خوبم بیا مونده نمی‌سازم دایم بزنی زیان که وداد خونه ها بخیر نه فقط همین تیخم دینای قضا راشون وداد اونم بخیر من مجبورم نمی‌دونی خب زندگی مونه خونه آدم میره شاب بشی حساب هرچی مگه دیره هرچی مگه من میرم تو زینه سیم کو باید بخوام من نمیرم وظیفات تو داشته بود تو راست 5 ماه آواره تو کردم راست می‌خوای که وظیفاتی که الان بامو منشوی نه که درست سامکو ساکت سچینه ایما 4 ماه بینیم همه 4 تا بینیم 4 تا مونم تو خواستی دوست داوی ارزا نمیشه برای تو میگه راه قرض شدم اون هزینه چه میرو ایسمو تو خونه آدم دوم راه شما بهترین تو همین سختتون بینه بهتری سکینه من ارداش و ایرو علامه پیلان آدم باشه که درست کنه خب دارم کوی برام بوشاد بخواسته نابومان نیتی مثلا این کار میشه از درم کار میتونم هزار تا همه موس تازه بچه داشتون حالم بد بی آقا مثلا مریض دارم و میگوی شاید یا جای بروه دردشون وقتی ندارم آقا تا خوب بیام ایشان این روستان این شوشتان وقتی الان حالم ولی چطور پالا بره بیا حالا پلیتی خو الان اون پنجره خو دری خو بره بیا نه بره بیا وظیفت نه مدرم کوی برام بشی باید من میشم راکوی بیارم تا خود چه سختی بود من دا اولو همون خارجی دام بلوچال همون زتون رو واسم نه چرا می هی درستی بیان درستی بود الان ده اومد هذا الشيء من دعواداش من بیچاره چی معنا من موندم خانواده خانواده چیز من زنده موندم گفتی دا اصلا ده باید هر شرایطی تو خود بپذیری معنا برام سر کار کنم نتره باز هون دوید با خانواده بسازه باید دو سر نیاره ندار درد سری تو باید یا میده غیر زینت هونت بزنی والا با ما مثلا با جات این ترام بخواد این ترام آقا تمیز خود بگم من برام کار کنم واسه همون پلیتش باید 1 سال میزون فقط هم کار کنم تا بتونم پلیت برسونم بیچیدش بیت در و پنجره و نونم سینج و نونم کاشیش و نونم همه چی خو من همون کار کنم دارم فقط زمونه آقا من کار کنم من میگم آقا تو برسه کار میرن سر کار هیچی ساکت و اضافه بشو ساکت و اضافه بشو دنی حاضر بشو هیچی مگه هیچی مگه زندگی ما خراب کردی کو زندگی کی زیا خونه آدم بری زندگی کو خونه آدم کی وای ساکو اصلا خونه اصلا اهمیت تینن اصلا تینه خان اصلا سشون مهمی یلا اومد پست کنی برام مرد یا زندگی این خواستم روزی تو من زندگی به من کبره والا بخوام خواستم چیت نه روزی تو من خواستم چی نه اصلا خورده یه رای اون بیاره ایگه تو بر اون بیاره نیت بر پاشین ماما اون بیاره تا عمر اوگلانسیش وای چه زندگی برم میوه تو بگو یه کاری بکنه با خود کارش انجام بدی هم اون اثر حامله گای کوکائین گفت خود دنی مردم رای اون آورده فقط دنی ده من تو مخم چند تا بچه جپوچ رو مال از این با اون شرایطش همه کار کنم ارزای آورده میام نمیش حالا به گذشت گذشت آدم چی خریده مده تو عوض و بیه ماشاء خنا تجي رأينا بريك نعمل بتشيكين إيه كمان برا بيار مش أصلا كو اسم ختام نميرت نه داوی نه میشه برا نه بس سکو میرتم مرتم بابا یا حبیبی من پوسی دادی برای اما واسه یواش صاحب نه بس شاب
کی گسی بچیان میبینم نو بامونم برون خانه اصلا کنارم بتیام با زمین خونه آدم بری بالا زمین گودوی بری به جون بریم می جون سیران نیکن برات جو آقا برات جو چی گم خوش آمد باید و همه چی شما چیز زدن زمان مجردی دیگه درسی مجبوری خانواده خود خانواده و بچه من دست دادی چی نکنی؟ میگم همین سن سکنه خدایی تون بیاره یا خاطر استریشو بزن استری مثلا وقت دودی تو چیشو کوه کاری آها میگم وقت نارو داشته بوم ایران وقت داشته بود جانم برو کدا خستم چه خستم درو کیران درو کوی ما سوزی آقای سوی راتی ده ما یه سوی راتی دی همش همیلی بی خودت چه وقت نوری چه درو ما کدا وقت این چیکن وقت نار سیکو تا خب باش از زیاد سستخ نیسته بشی صبونه درست کن چونه درست کن دفعه بشو واسه زور درست کن چونه درست کن دفعه بشو برا آقا برا میتری یا نیتری زابرو برا میتری یا نیتری مولوکلا اپراتور مولوکلا اپراتور یا اسماعیل 100 نفر من غذای 100 نفر 3 نفر اسماعیل یا هم کار کنم 5 دقیقه کار دارم تو بس من میگم 5 دقیقه کار داری خود درستش میکنی من 5 دقیقه خود درستش کشی معمولا خود درستش کشی معمولا ناصر دست منه 5 دقیقه خود درستش کشی معمولا ناصر این چطور بخوای هر روز اینطوری بس کنی اصلا من ویدیو کنی میارم بگه خب ویدیو کنی رو میبینی یاسم خود درست نکنی سلامت در نبینیمت زوما تقدر رینوی برنه بوت هذا در رینوی برنه بوت والا راست تو از آبروم نبردی فهمت در آبرو ویدیو دیشتی کنی میارم هر جامعه در باب بیابرو براتون بعد مثل تو ما سیک جلوی دو بینی گاه کاتم مدام میبینی یاسم خانم باز یک قصه تا بخیرم باز بیافت وایسی میشه فرد تگاری عقل میفهمیم زنده اینو میفهمیم خود زنده ایت کوهی میفهمی خیلی چیز کاغذ رو چیز خیلی چیز شادانه ایما زنده ای خوننده زم کنی شوابی برای زنده ای کلی سختی داره غلطی داره باید باشه کنار بیه یا قرار بویه دو روزه بریده نه زنده این دیگه خب یه زنده ای مانی که ایتونه خرابی گوست شوابی برای زنده ای کلی زنده همینه زنده این نوشتن خود وزیر منو دید خدا قسم وزیر تو داشتم هیچ کنار چیزی نارش تو فکر کنی الان تو درست کنی آقای بود نارم من خرج خانواده هم موندم بابا هم خرج من خرج کنم میگم خرج خوبه باید این ما هم میست بیاسه یختام خالی ایت منش نیست نه هر سه روزه میارش خب وقتی ایتی نیستونی بیاری ایت داره منش خب کوری بیارم خانانو وقتی تایی بوده میزنده کردن خرج ما دروی نه وقتی که من هیچی نیگم یک سال خالی ایگم باشه گناهداری درناس تیسوسه دوباره ایتی ایگونا با موتین دوی میتینو حالا ما یک سال خالی چه چیدمون چه ما ایتینو چه چیدمون همین برادر نبی سکن نخواستم تا لفت دا بگم میمون بی همین برادر نمرا دومه تا خاله من مورد همین گوشت نمرا تا خاله من مورد میخوام ایتی بگم تا هی بتری طوری نیست ایسی شاد تو سر ملا سکینه ملا شهاب ایشه اشتباهی کنین مزدیتون دورین تون داره به همه چی زندگی می دارم و یه توی کنگام اینقدر سختی داره باید اینو تحمل کنی انشالله و روز خوب اون رسیم ایشه خب بخین هر روز اینطوری فشار تو دارین بخواه هیچ ارزشی نارزه الان بفهمیم چقدر درد دارم ای بخواهم یه چی نیگم سکینه میدونم اصلا خانواده نیستی چی درد ناشته بود سیمنی منطقه خمون ای درد نروری و ای درد ایتیال همه نفرش یاد دای ما باید هرچی نایم میرم خون بعد وقتی که میارم بدی گوش هرتون زینم با گوش کنی اگر گوش هم نکنی گوش هم نکنی می اونی داره بده رم خود خطی من تو سو راست باش سکو 1000 سال آواله چشم بعضی اینی که بخوای بیای رو زیاد چنین منه تمرین یا تو داستانی جمع سوال دارم بده رم یا آترس ایرو زندگی کنیم دید گوسه می نمیرو باشی بینیم همیشه خیلی میرو الان چه تحصیل چه خردنه چه فاز که دبریسو نظرم ایزان خود چه عبره چه جوری نظرم اصلا زیاد نمیفهمیدن چه دورون چه باید بسازی باید هر دو طرفت کوتاه این خانه بودی و داشتی تو
خدا شوی تا ببینیم چی بوده ای تو فکر کن صبح آینده بهتری مثلا داشته بود بگه بخیر هر روز اینطوری خطور فشار خطور داری سچینه هم اگرچه هر وقتی وقت داشته بود هیرا تا جواب فشار ناجو هر وقت داشته بود شاد را سره این تباه چیو چه دوی و اینو بزنه اینا خود میبود چه بخیر هر روز فشار یه دو بیاریم خدا کاش دکتر باش میچریم خدا کاش شاب روح دیگه سواد نه دی رام میبینم آج خودی به سلامت یوای ساق دی میخوام از من نمیخوام حق نیست نه شاید میبینم نه دیجان زیبا با اموزش کنیم نکش همین هم سر خودی کنه خدا برم منی خدم منی خدم دیش منی خدم تا سوا صبحی که ماشه جنوبی عادت پس اینو ساعت 2 همین ساعت ماشه میرم آده پیاده مهمون ما ازش میوبلش کنم سوا رم تا عبدون تی میمونتینه خد استاسرانی چه استرام نداشت نه ایش زندگی ما قشنگی چه فکر کنم فقط میخوام این رفتن زندگی کنم یا فقط زمین داری فقط زمین چیام میبینم عقل نمی‌کنم. عقل باش مثلا نیست نه باش میشه میتونه نه داری نه خب که چی یاد تو ما باش میرون دو خاطر میشه که الان پیتین زنده باشه من نتونستم چه شهری که موقع میگم خود یارو صبحی من خود یاد کنم زون بس صبحی ابا باری اما مثلا یاد بخواد اما نه دیگه میرم اما مثلا وای صبحی تا ساعت 9 خوی تا 2 ساعت فقط باشی کنم سچینه بری اما مثلا وقتی بیتا همین 4 تا دیوار ازایی من اصلا آبرو میرم تو ماشین همین هم سر خود کنم دای دهن تا ما نه والا حتی تو بودیم میدیاش والا همین خب رای نه زندگی کنه نه زندگی کنه آها یک چیزی می بگو یه صبح زیادی مثلا صبح زیادی نای میریسی کزان دروسی کنی چوینه دروسی کنی دفتره شوری جادر چی کنی آقا چی کنی با خود یاد کنم خب نه چردی من میدن دیاری بیام مگه ده آیت بوده نمیداد دیاری یواش آقا بمت چای برو یواش ساکت اما سوا من نمیدونم ندونم قیافتم تا من نمیدونم التماس چردی علاستی خنا علاستی همون بیچه تا دوش اومد بیام اون التماس چردی کتی بیاره همین سان دوست دارم سیکو وقتی خراب پول بگذره همین طوری سیکو خراب پول گذاشت چی مگم با خانواده ام دارا کبرا درچو بخیر گید اصلا نمیخوام خانواده تو من چی نیست خانواده نه او کار چی نیست خانواده مثل اصلا بدون تو کنم فعلا ایدم با اصلا خوب نکن تو نرام نکن خدا خود درستی یه خورده هم دستش خالی بود اینا یه خورده مشکل دست همینه یه خورده درستی میشن زمون این تازه زندگی خیلی اینا باید با همه سوزی با همه خون خراب شد روز اول خون خراب شد درستی من هم درستی خدای در گوش خانواده بیاد تو خالی هم بسیمی الان زندگی بهتر با نداریم با همه این کناری من نه رو خرابی کردی برای خون سو چردم خوخ ما بعد از چردم که سچینه سه سال زمون داشتیم نمیتونه چیاد نمیدونم تو مشکل روانی داری تو روانیه حالا از روانی ندید برو تو میخوام بینیم چیاد نمیدونم از تو روانی بود برو تو خواهم روانیه دنی گویش سجام نشست زدشت تا این حرف نزنم اصلا حیا داری؟ خواهم میرم لاکی اصلا آبرو داری؟ لاکی صدای رفشاق داری کمت دیونه ای تو کسفله تمام مگو کس خود جانم مگو خیلی روانیه باور نیکنی خیلی روانیه روانی نکن مثل که آرزی یواشا خدا یواشا من کس خودی تو برو رو چند گونده جوشوبی قرآن تنه با حتما یه دویدری بود که تو با اما مثلا این دقیقه من پوچ زدم نه دقیقا باید دویدری بود مزای گم بیایی بات دیگه سایه تمیچش اسمخش نامه سلام خداشو دنباله دا بیارش اسمخش هم نای یعنی ما اصلا نامرد روزگارم بیارو من نامردم گویدم دست بابا تو بیاری پیه گیتی حیف مردی که به همه بیارو چه جو چیکار اینم گوش خودم نیست
کافی پیش بس هو إذا نبدأ يرامي من يوصل من أخذ ایوان بچه که نیستی مهمه که با قرآن قرار راه تو برا بس سلام بدن تو خاطر نطلع بزنم هويدا بدن هويدا تو نه Sizin saati kalsın. شاملش Saati kalsın da hakkı mı bakayım? سکینه هذا تام هذا کوتاه تفاهم. سکینه چند کوتاه بیل وایس سجين هو Hadi bakalım içine Yok koy da. beter şekli. هيك ما قد أصلا وصلنا هويدا Sava cevabı izleyin ve de غير ما ذا يكون مو حسين جام تكيلو غير ما ذا غير ما ذا غير ما ذا